تا حالا شده اضطراب اینقدر حالت رو بد کنه که کل زندگیت رو بریزه به هم؟ هی کارا رو عقب بندازی، از جمع فرار کنی یا کلاً خودت رو با گوشی و فیلم سرگرم کنی که فقط اون فکرای مضطرب کننده نیان سراغت؟ همه ما این حس رو تجربه کردیم. غریزه طبیعی ما میگه از چیزی که اذیتت میکنه فرار کن. اما مشکل اینجاست که این فرار کردن در نهایت زندگی رو برامون سخت‌تر و کوچیک‌تر میکنه. میدونم 100 بار خواستی اضطراب رو شکست بدی و هر 100 بار باختی. مشکل از تو نیست. لازم نیست تا آخر عمر فقط با اضطراب کنار بیای یا مدیریتش کنی. میتونی یاد بگیری چطور پردازشش کنی، حلش کنی و کلاً مدل رابطت رو باهاش عوض کنی. این یه مهارته. راستش رو بخوای، اضطراب یه جور سیگناله. آدم‌های معمولی سعی میکنن این سیگنال رو خفه کنن. اما آدم‌های قوی از این سیگنال به نفع خودشون استفاده میکنن. اونا میدونن که اضطراب یه اهرم قدرته. به جای اینکه ازش فرار کنن، می ایستن و صاف تو چشماش نگاه میکنن. و این دقیقاً قدم اوله. مشاهده کردن. به جای اینکه سریعاً سرکوبش کنی یا حواست رو پرت کنی، فقط نگاهش کن. از خودت بپرس الان دقیقاً چه حسی دارم؟ چه فکری تو سرمه؟ مثلا شاید دستات سرد شده یا دلت آشوبه یا شونه‌هات سفت شده. فقط بهش توجه کن. یه جمله معروفی از زیگموند فروید هست که میگه احساساتی که زنده به گور میشن هرگز نمیمیرن. پس وقتی سعی میکنی اضطراب رو حس نکنی، داری قوی ترش میکنی. مثل اینه که یه کوله پشتی پر از سنگ رو الکی با خودت این بر اون بر ببری. به جای اینکه بازش کنی، سنگ ها رو ببینی و بذاریشون زمین. مثلا فرض کن همین جوری بی دلیل دلشوره داری. به جای فرار، فقط ببینش. بگو آها، دلم شور میزنه. دلم گرفته. جالبه که وقتی به این حس‌ها توجه میکنی، اول شاید قوی تر به نظر برسن. اما اگه ادامه بدی، کم کم یه فاصله‌ای بین تو و اون حس ایجاد میشه و میبینی که میتونی تحملش کنی. یه تکنیک خیلی خفن دیگه جداسازی فکره. مثلا فکر میاد تو سرت که کاش این حس تموم شه. به جای اینکه غرقش بشی، به خودت بگو من دارم تمام تلاشمو میکنم که این حس تموم شه. میبینی؟ تو توی افکارت نیستی. تو صاحب اون افکاری. اینجوری ازش فاصله میگیری. سعی کن دقیق اسم احساست رو بگی. نگو فقط مضطربم. بگو نگرانم، دلخوره دارم، ترسیدم، کلافم. هر چی دقیق تر باشی، قدرت بیشتری روش داری. مثلا یه آدمی که اضطراب اجتماعی داره، به جای اینکه بگه حس میکنم همه دارن قضاوتم میکنن، باید بگه من میترسم که همه قضاوتم کنن. اولی فکره، دومی احساسه. اینا فرق دارن. مهمترین بخش مشاهده اینه که قضاوت نکنی. نگو این اضطراب افتضاحه. به جاش توصیفش کن. این حس ناخوشایندیه. همین. اشکالی نداره که حس بد داشته باشی. این یعنی یه چیزی برات مهمه. خب، حالا که یاد گرفتی چطور مثل یه کاراگاه فقط نگاهش کنی، میرسیم به قدم دوم که شاه کلید ماجراست. قدم دوم، میل و رغبت داشتنه. تو باید انتخاب کنی که حاضر باشی اون حس رو تجربه کنی. ببین، مغز ما برای بقا طراحی شده، نه برای خوشحالی. به محض اینکه حس بد میکنی، مغزت فرمان فرار کن یا حواست رو پرت کن میده. اینجوری تو همیشه توی چرخه اضطراب گیر میکنی. اضطراب داره بهت دروغ میگه. داره میگه تو در خطری، در حالی که 99% مواقع تو جات امنه. وقتی ازش فرار میکنی، داری این دروغ رو باور میکنی. اما وقتی میستی و حاضر میشی حسش کنی، به مغزت یاد میدی که ببین، جات امنه، خبری نیست. اینجاست که اون نگاه قدرتمند دوباره به درد میخوره. آدمهای معمولی دنبال آرامش لحظه‌ای میگردن،
اما آدم‌های زیرک دنبال قدرت می‌گردن. قدرت یعنی چی؟ یعنی من اونقدر قوی هستم که بتونم این حس ناخوشایند رو هم تحمل کنم و نذارم تصمیمات من رو کنترل کنه. پس دفعه بعد که مضطرب شدی چند لحظه مکث کن. یه نفس عمیق بکش. پاهات رو روی زمین حس کن. و فقط چند لحظه با اون حس بشین بدون اینکه بخوای پرتش کنی بیرون. اگه خیلی شدیده و آروم شدن جواب نمیده، برعکس عمل کن. ادراکش کن. اگه دلشوره داری، بذار بدنت بلرزه. اگه منقبضی، عضلاتت رو سفترش کن. این یعنی تو ازش نمیترسی. یه کار عالی تخلیه فکری روی کاغذه. هر چی تو سرته فقط بنویس روی کاغذ. مثلا کسی که اضطراب عمومی داره و نمیدونه چرا، معمولاً همش با اینستاگرام و سریال دیدن خودش رو خفه میکنه. این آدم باید یه لحظه همه چی رو خاموش کنه، چشماش رو ببنده و بگه خب چه خبره؟ چی داره من رو اذیت میکنه؟ وقتی حاضر شدی حسش کنی یا دیگه ازش نترسیدی، وقتشه که کالبد شکافیش کنیم. قدم سوم کشف کردنه. باید این حس گنگ و مبهم رو تبدیل به یه چیز شفاف و مشخص کنی. اضطراب مثل آژیره. یه صدای بلند و رو اعصابه که میگه شاید خطری باشه. 99% مواقع این آژیر الکی روشن شده. وقتی آژیر خونت به صدا در میاد، تو که سری شلنگ آبو نمیگیری کل خونه رو آب بگیری. اول میری چک میکنی ببینی واقعاً آتش سوزی شده یا نه. اگه آتش سوزی بود، آره، فرار کن و زنگ بزن آتش نشانی. ولی اگه فقط دود بود، دکمه قطع آژیر رو میزنی. مشکل ما اینه که فکر میکنیم خود اضطراب همون آتش سوزیه. فکر میکنیم خود اون حس خطرناکه. برای همین سعی میکنیم سیگنال رو خاموش کنیم یا کلاً خونه رو ترک کنیم که مضطرب نشیم. اضطراب خطرناک نیست. فقط یه سیگناله که میگه لطفاً چک کن ببین جات امنه یا نه. پس باید کشفش کنی. از خودت بپرس آیا الان واقعاً در خطر هستم یا جام امنه؟ بعدش افکارت رو بررسی کن. چه فکرایی داری که داره اضطرابت رو بدتر میکنه؟ آیا واقعاً داره یه فاجعه اتفاق میفته؟ مثلا اگه توی این امتحان خراب کنی آبروت میره و واقعاً زندگیت نابود میشه؟ یا آیا داری همه چی رو سیاه و سفید میبینی؟ مثلا برگردیم سراغ اون آدم با اضطراب اجتماعی. اون فکر میکنه همه من رو قضاوت میکنن و قضاوتشون هم حتما منفیه و اگه اینطور بشه فاجعه است. تو مرحله کشف باید این فکرها رو به چالش بکشی. واقعاً همه دارن تو رو قضاوت میکنن؟ یا بیشترشون حواسشون به کار خودشونه؟ اگه 2 نفر هم قضاوت منفی کنن، آیا من میمیرم یا زنده میمونم؟ معلومه که زنده میمونی. یا مثلا کسی که اضطراب عمومی داره و نمیدونه چرا، تو این مرحله باید بشینه و بنویسه. نوشتن خیلی مهمه، فقط فکر نکن. بنویسه بستا عقب افتاده، بچه‌ها اذیت میکنن، تو کارم مشکل دارم، قهوه زیاد خوردم، کم خوابیدم، به همه گفتم آره و دیگه وقت ندارم. میبینی؟ اضطراب عمومی گاهی وقتا فقط نتیجه مدیریت ضعیف زندگیه. وقتی مینویسیشون میتونی ببینی مشکل کجاست. وقتی اینا رو نوشتی و فهمیدی چی به چیه، آماده این برای قدم 4. قدم 4 شفاف سازی و انتخاب هست. اینجا باید 2 کار مهم بکنی. اول مرکز کنترل خودت رو پیدا کنی. یعنی یه خط بکشی وسط. این ور چیزایی که تحت کنترل تو هستن، اون ور چیزایی که تحت کنترل تو نیستن. مثلا کسی که برای سخنرانی اضطراب داره، اون نمیتونه حس اضطرابش رو کنترل کنه. نمیتونه واکنش آدم‌ها رو کنترل کنه. نمیتونه مستقیم نمرش رو کنترل کنه. اما چی رو میتونه کنترل کنه؟ اینکه چقدر آماده بشه. میتونه تمرین کنه، تحقیق کنه
از بقیه بازخورد بگیره. میتونه انتخاب کنه که با وجود اضطراب کارش رو انجام بده. کار دوم تو این مرحله پیدا کردن ارزش‌هاته. باید ببینی چی واقعاً برات مهمه. اون آدم با اضطراب اجتماعی از خودش میپرسه چی برام مهمتره؟ اینکه تنها تو خونه بشینم و راحت باشم یا اینکه برم بیرون و با آدم‌ها ارتباط برقرار کنم؟ اون کسی که اضطراب عمومی داشت و لیست مشکلاتش رو نوشته بود، حالا میبینه که مثلا قبول کردن یه مسئولیت اضافه تو محل کارش داره وقتش با خانواده‌اش رو میگیره. ارزش اون چیه؟ خانواده یا راضی نگه داشتن رئیسش؟ اینجا جاییه که شفاف میکنی میخوای زندگیت چه شکلی باشه و وقتی ارزشت رو شناختی دیگه معطل چی هستی؟ میرسیم به قدم آخر. قدم پنجم، اقدام یا پذیرش. ما میتونیم تا صبح در مورد اضطراب فکر کنیم، حسش کنیم، تحلیلش کنیم. ولی اگه کاری نکنیم، زندگیمون همون آش و همون کاسه است. اینجا باید انتخاب کنی. یا اقدام کن یا بپذیر. برای اکثر موقعیت‌ها میتونیم یه اقدام کوچیک بکنیم. یه قدم کوچیک که در راستای ارزش هامون باشه. مثلا امشب زودتر میخوابم. فقط همین یه تیکه از اتاق رو مرتب میکنم. یا به این یه درخواست نمیگم. اما تو بعضی موقعیت‌ها واقعاً کاری از دست ما بر نمیاد. ما نمیتونیم بقیه رو عوض کنیم. نمیتونیم گذشته رو عوض کنیم. اینجاست که باید بپذیری. پذیرش یعنی جا باز کردن برای اون احساس. یعنی بدونی که تو قوی‌تر از اون حسی و میتونی تحملش کنی. مثلا تو همون مثال اضطراب اجتماعی، اون آدم ارزشش رو ارتباط واقعی انتخاب کرد. پس اقدام کوچیکش اینه: این هفته به دوستم زنگ میزنم یا میرم مهمونی حتی اگه معذب باشم. اون میپذیره که قرار معذب باشه ولی اقدام میکنه. یا اون آدمی که سخنرانی داشت، اون اقدام میکنه و تمرین میکنه ولی میپذیره که موقع سخنرانی احتمالاً دستاش میلرزه یا صداش میگیره. اون به خودش میگه اشکال نداره، من میپذیرم که مضطربم چون این سخنرانی برام مهمه. اون با وجود اضطراب کارش رو انجام میده. هر دازش اضطراب یعنی همین. و خبر خوب اینه که وقتی با ترسات روبرو میشی، وقتی میری تو دل مهمونی، وقتی سخنرانیت رو انجام میدی، مغزت یاد میگیره که دیدی، زنده موندی، خطرناک نبود. و دفعه بعد اضطراب تو کمتر میشه. اما حتی اگه اضطرابت کم هم نشد، تو بردی. چرا؟ چون داری اون زندگی رو میکنی که خودت انتخاب کردی و برات مهمه، نه اون زندگی که اضطراب برات دیکته میکنه. یادت باشه، داشتن کمی اضطراب نشون میده که یه چیزایی تو این زندگی برات اهمیت داره و این اصلاً چیز بدی نیست. خب تا اینجای کار ما یاد گرفتیم چطور اضطراب رو پردازش کنیم. یاد گرفتیم چطور مثل یک کاراگاه نگاهش کنیم. چطور حاضر باشین حسش کنیم. چطور کالبد شکافیش کنیم و بفهمین دردش چیه. و در نهایت چطور انتخاب کنیم که یا یک کاری براش بکنیم یا بپذیریمش. این عالیه. این یعنی تو دیگه برده اون حس نیستی. اما داستان اینجا تموم نمیشه. این تازه اول بازیه. حالا که یاد گرفتی چطور با اضطراب روبرو بشی، وقتشه یه قدم بریم جلوتر. چطور از بدن به عنوان یه اسلحه علیه اضطراب استفاده کنیم. ببین، ما تا حالا خیلی ذهنی کار کردیم. بعدی اضطراب قبل از این که بیاد تو ذهن تو، اول تو بدن تو منفجر میشه. تپش قلب، عرق کردن، نفس تنگی، یخ کردن دست و پا، احساس خفگی، اینا همش فیزیکیه. اینجا یه دوراهی وجود داره. آدم معمولی سعی میکنه با فکر کردن حال بدنش رو خوب کنه. هی به خودش میگه آروم باش، چیزی نیست، نفس بکش. اما این مثل اینه که ماشینت داره از دره میفته پایین و تو سعی کنی با حرف زدن متوقفش کنی. اما آدمی که بازی رو بلده برعکس عمل میکنه. اون حال بدنش رو خوب میکنه تا ذهنش
آروم بشه. این یه جور هک کردن سیستم عصبیه. چون بدن تو خیلی احمق‌تر از ذهنته، راحت‌تر گول میخوره و راحت‌تر میشه دستکاریش کرد. ببین، وقتی مضطربی، سیستم عصبی تو رفته رو حالت جنگ یا فرار. داره به مغزت داد میزنه خطر، یه ببری، چیزی اینجاست. تو نمیتونی با مغزت باهاش چونه بزنی. باید مستقیما با خود این سیستم عصبی حرف بزنی. چطوری؟ با زبون خودش. زبونش هم فیزیکه. اولین و قوی ترین ابزار تنفس هست. نه اون نفس عمیقای الکی که آروم باش. نه، ما میخواییم فرمان بدیم. یه تکنیک خیلی ساده ولی وحشتناک طبیعی هست به اسم نشانه فیزیولوژیک. دانشمندای استنفورد میگن این سریع ترین راه برای ریست کردن سیستم عصبیه. خیلی ساده است. 2 دم سریع و کوتاه از راه بینی. یه دم و قبل اینکه کامل بازدم کنی، یه دم کوچیک دیگه روش میگیری که ریه ها تا ته پر شه. و بعد یه بازدم طولانی و آروم از راه دهن. همین. فقط 3 بار این کارو بکن. اتفاقی که میافته اینه که تو داری به زور اکسیژن رو میچپونی تو ریه‌هات و بعد با بازدم طولانی به مغزت سیگنال میدی که خطر رفع شد. میتونی برگردی به حالت عادی. تو داری هورمون استرس رو با تنفست میبری. ابزار دوم تخلیه انرژی هست. اضطراب یه عالم انرژی فیزیکی تو بدن تو جمع میکنه. همون آدرنالین و کورتیزول که برای فرار کردن یا جنگیدن ساخته شده. ولی تو که نه می جنگی نه فرار میکنی، فقط یه جا نشستی. پس این انرژی تو بدنت گیر میکنه و میشه همون لرزش و دلشوره. باید تخلیهش کنی. چطور؟ خیلی ساده. تخلیهش کن. برو یه جای خلوت. دستات رو، پاهات رو، کل بدنت رو برای 1 دقیقه با تمام قدرت بلرزون. مثل یه حیوان که بعد از یه تعقیب و گریز خودش رو میتکونه. این کار اون انرژی سمی رو از عضلاتت میکشه بیرون. یا یه تکنیک دیگه. تمام عضلاتت رو برای 5 ثانیه سفت کن و بعد یهو رها کن. این انقباض و رهاسازی به بدنت یاد میده که از حالت جنگی بیاد بیرون. و ابزار سوم حالت بدن توه. وقتی مضطربی، ناخودآگاه خودت رو جمع میکنی. شانه‌هات میاد جلو، سرت میره پایین. این حالت فیزیکی داره به مغزت میگه ما ضعیفیم، ما در خطریم. خب، برعکسش کن. حتی اگه حالت بده، صاف واستا. شانه‌هات رو بده عقب، سینت رو بده جلو، سرت رو بگیر بالا. این فقط یه ژست قیافه‌ای نیست. این یه سیگنال بیوشیمیاییه. وقتی تو این حالت قدرت رو میگیری، بدنت گول میخوره و شروع میکنه به ترشح تستوسترون و دوپامین یا هورمون‌های اعتماد به نفس و کورتیزول یا همون هورمون استرس رو میاره پایین. تو داری با فیزیک بدنت شیمی مغزت رو عوض میکنی. یادت باشه، این کارا برای این نیست که به آرامش برسی. اینا ابزارهای کنترل هستن. اینا برای اینن که تو بتونی تو اوج فشار و استرس کنترل ماشین بدن خودت رو پس بگیری تا بتونی عملکرد درستی داشته باشی. این یعنی قدرت. حالا که یاد گرفتی چطور بدن خودت رو هک کنی و کنترلش کنی، وقتشه بریم سراغ یه چیز بزرگتر. چطور محیط اطرافت رو جوری مهندسی کنی که اصلاً کمتر به این حال بیفتی؟ چطور مینها رو قبل از انفجار خنثی کنی؟ آدمای معمولی منتظر میشن اضطراب بیاد سراغشون. بعد سعی میکنن باهاش بجنگن. اما آدمای قوی اصلاً زمین بازی رو جوری میچینن که اضطراب کمتری تولید بشه. اونا دفاع نمیکنن، اونا حمله میکنن به ریشه اضطراب. به این میگن مهندسی محیط. یعنی چی؟ یعنی میگردی منابع رو پیدا میکنی.
اون چیزایی که هر روز دارن مثل چکه آب رو اعصابت میرن و تو حتی حواست بهشون نیست. ببین، بیشتر اضطراب ما مال یه اتفاق بزرگ نیست. مال 100 تا چیز کوچیک رو اعصابه که روی هم جمع شدن. اولین قدم، جراحی دیجیتال. گوشی تو بزرگترین منبع اضطرابته. نه خود گوشی، اون چیزی که توش میبینی. همین الان از خودت بپرس، کدوم اپلیکیشن رو باز میکنی و بعدش حالت بدتر از قبلشه؟ کدوم پیج رو میبینی که فقط داره حسرت و مقایسه بهت تزریق میکنه؟ کدوم گروه خبریه که هر دقیقه داره با خبر بد بمبارانت میکنه؟ آدم معمولی میگه خب دنیا همینه دیگه. آدم زیرک میگه نه، دنیای من این نیست. همین الان برو و همه اون پیج ها، اپ ها و نوتیفیکیشن های سمی رو حذف کن یا بی صدا کن. بی رحم باش. این گوشی مال توه. تو نباید زندانیش باشی. این اولین لایه دفاعی توه. تو داری ورودی مغزت رو کنترل میکنی. قدم دوم، جراحی آدم ها. آره، درست شنیدی. آدم ها. همه ما دور و برمون آدمایی رو داریم که تولید کننده ی اضطراب هستن. اون دوستی که تا زنگ میزنه فقط ناله میکنه، اون فامیلی که تا تو رو میبینه یه تیکه سمی میندازه، اون همکاری که مدام داره زیرابط رو میزنه. اینجا دیگه بحث پذیرش نیست، بحث حذف یا مرزبندیه. تو مسئول حال خوب بقیه نیستی، تو مسئول سلامت روان خودتی. اینجا یاد میگیریم چطور نه بگیم. نه گفتن یه ابزار ساده نیست، یه سلاح استراتژیکه. نه، امروز نمیتونم ببینمت. نه، نمیتونم این کار رو برات انجام بدم. نه، دوست ندارم در این مورد حرف بزنم. شاید اولش سخت باشه، شایدم عذاب وجدان بگیری. ولی کتاب هنر رندانه به چپ گرفتن از مارک منسون یه چیز خوبی میگه. ما باید انتخاب کنیم که چه چیزی برامون مهمتره. سلامت روان تو مهمتره یا راضی نگه داشتن آدمی که داره بهت آسیب میزنه؟ قدم سوم، مرتب سازی فیزیکی. شاید مسخره به نظر بیاد، ولی این محیط فیزیکی شلخته مستقیم به مغزت سیگنال آشوب میده. وقتی دورت شلوغه، مغزت نمیتونه تمرکز کنه و مدام تو حالت آماده باشه. لازم نیست کل خونه رو بریزی بیرون. فقط 1 متر مربع رو شروع کن. همون میز کارت. همون یه تیکه از اتاقت. وقتی محیط اطرافت رو مرتب و تحت کنترل در میاری، داری به مغزت فرمان میدی که ببین، همه چی تحت کنترله. آروم باش. این یه جور مدیتیشن فیزیکیه. این کارا یعنی تو دیگه واکنش نشون نمیدی، تو داری طراحی میکنی. تو داری یک قلعه برای ذهن خودت میسازی. قلعه‌ای که در برابر اضطراب‌های الکی و سمی نفوذ ناپذیره. حالا که هم بدنت رو کنترل کردی، هم محیطت رو، میرسیم به بخش نهایی و خفن‌ترین بخش. اضطراب در روابط. چطور وقتی یه آدم دیگه داره رو در رو و مستقیم بهت استرس میده، باز هم برنده بازی باشی؟ الان که تونستی محیط رو کنترل کنی، میخوام یه واقعیت بیرحمانه بهت بگم. زندگی واقعی اینجوری نیست که تو همیشه توی قلعت بمونی. چی میشه وقتی مجبوری با اون آدم سمی روبرو بشی؟ رئیست، مشتری عصبانی، فامیل فضولت. چی میشه وقتی یکی در قلعه رو میشکنه و میاد تو و استرس رو مستقیم پرت میکنه تو صورتت؟ اینجا دیگه حذف کردن جواب نمیده. اینجا میرسیم به خفن ترین و آخرین بخش. مدیریت روابط پر استرس. یا اونطوری که من دوست دارم بگم، جوجیتسوی اجتماعی. ببین، تو یه دعوای معمولی وقتی یکی بهت مشت میزنه، تو هم یا مشت میزنی یا جا خالی میدی. توی یه بحث پر استرس هم همینه. وقتی یکی با حرفاش بهت حمله میکنه، انتقاد میکنه، تیکه میندازه، صداشو میبره بالا، تو یا مقابله به مثل میکنی، یعنی تو هم داد میزنی، یا فرار میکنی. ساکت میشی،
عذرخواهی میکنی و میپذیری. تو هر دو حالت تو باختی. چون تو واکنش نشون دادی و کنترل بازیت رو دادی دست اون. اما تو جوجیتسو تو از قدرت خود حریف علیه خودش استفاده میکنی. اینجا تمام اون چیزایی که یاد گرفتیم با هم ترکیب میشن. فرض کن رئیست میاد و سر داد میزنه که این چه وضع گزارشه؟ افتضاحه. آدم معمولی همون لحظه سیستم عصبیش میره رو حالت جنگ. تپش قلب میگیره، مضطرب میشه. اما تویی که بازی رو بلدی، همون لحظه 2 کار رو همزمان انجام میدی. کار اول که داخلیه. تمام ابزارهای کنترل بدن رو فعال میکنی. شانه‌هات رو صاف میکنی، به حالت قدرت برمیگردی. داری با این کار به بدنت فرمان میدی. ما در خطر نیستیم. آروم باش. همزمان مشاهده‌گر درونت فعال میشه. به جای اینکه غرق احساسات بشی، از بیرون نگاه میکنی. آها، فلانی عصبانیه. داره داد میزنه. من دارم حس میکنم سینم فشرده شده. جالبه. این فاصله انداختن تو رو ضد ضربه میکنه. کار دوم خارجیه. حالا که کنترل خودت رو پس گرفتی، وقتش کنترل موقعیت رو دست بگیری. اولین سلاح تو سکوت هست. وقتی اون حرفش تموم شد، بلافاصله جواب نده. فقط چند ثانیه، مثلا 2 یا 3 ثانیه، آروم نگاهش کن. این سکوت کوتاه برای اون آدم عصبانی کر کننده است. اون منتظر واکنشه، ولی تو بهش واکنش نمیدی. تو داری پردازش میکنی. اینجوری ریتم حملش رو میشکنی. دومین سلاح، برگردوندن بازی با سوال. اون یه جمله احساسی و کلی گفته، گزارش افتضاحه. تو نباید دفاع کنی. مثلا برگردی بگی ولی من خیلی زحمت کشیدم. به جاش بازی رو منطقی کن. خیلی آروم بپرس دقیقاً کدوم بخشش واضح نبود؟ یا میشه بگید دقیقاً انتظار داشتید چه چیزی رو متفاوت ببینید؟ دیدی چی شد؟ تو توپ رو انداختی تو زمین اون. تو اونو از حالت حمله احساسی مجبور کردی بیاد تو حالت پاسخ منطقی. حالا اون باید فکر کنه و جواب دقیق بده. تو کنترل بحث رو دستت گرفتی. و سومین سلاح، جذب نکردن سم. باید بفهمی که اون عصبانیت و اضطراب مال اونه، نه مال تو. اون داره سطل آشغال ذهنیش رو روی تو خالی میکنه. تو نباید اون آشغال رو بگیری. مثلا یه شیشه محافظ دور خودت تصور کن. حرفاش میخوره به شیشه و میریزه زمین. تو میشنوی، میفهمی، ولی جذبش نمی کنی. این کارا معنیش این نیست که تو بی احساسی. معنیش اینه که تو استراتژی داری. تو میفهمی که اون آدم چرا حالش بده، ولی اجازه نمیدی حال بد اون حال تو رو خراب کنه. یادت باشه، تو روابط پر استرس اون کسی برنده است که آرومتر میمونه. اون کسی که کمتر واکنش احساسی نشون میده. وقتی اینا رو یاد بگیری، تو دیگه اون آدمی نیستی که از بحث کردن میترسه. تو تبدیل میشی به اون آدمی که بقیه میدونن نمیتونن با داد و بیداد یا بازی روانی ازش امتیاز بگیرن. و این تبدیل میشه به جوهره وجودت. خب رفقا، دمتون گرم که تا آخر این سفر با من بودید. ببینید چه مسیر خفنی رو با هم اومدیم. ما این ویدیو رو از جایی شروع کردیم که اضطراب داشت زندگی ما رو میخورد. جایی که ما برده اون حس بودیم و ازش فرار میکردیم. ولی قدم به قدم یاد گرفتیم چطور وایسیم، صاف تو چشمش نگاه کنیم و پردازشش کنیم و دیگه ازش نترسیم. بعد رفتیم سراغ بدن. یاد گرفتیم چطور با چند تا تکنیک ساده ولی خفن سیستم عصبیمون رو هک کنیم و کنترل فیزیکیمون رو تو اوج استرس پس بگیریم. بعد از اون مثل یه معمار قلعه خودمون رو ساختیم.
یاد گرفتیم چطور محیطمون را از آشغالای دیجیتال، آدمای سمی و شلختگی پاکسازی کنیم و برای خودمون یه محیط امن بسازیم. و آخر سر هم یاد گرفتیم چطور تو دل طوفان، تو بحث‌های پر استرس و روابط سمی مثل یه استاد جوجیتسو آروم بمونیم، بازی رو برگردونیم و کنترل اوضاع رو دستمون بگیریم. شما دیگه اون آدم اول ویدیو نیستید. شما الان استراتژی دارید. شما ابزار دارید. حالا نوبت شماست. میخوام تو کامنت ها برام بنویسید کدوم یکی از این تکنیک ها بیشتر از همه به دردتون خورد و حس کردید دقیقاً برای شما ساخته شده. منتظر خوندن تجربه هاتون هستم. اگه این ویدیو حتی یه ذره بهتون قدرت داد یا دیدتون رو عوض کرد، اون لایک رو محکم بکوبید تا منم انرژی بگیرم و بدونم این مسیر رو دوست داشتید. و از همه مهمتر، اگه میخواید بازی‌های روانی و استراتژی‌های بیشتری برای قوی‌تر بودن تو این زندگی یاد بگیرید، حتماً کانال رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو هم بزنید، چون کلی حرف نگفته خفن‌تر تو راهه. دمتون گرم. قوی بمونید.